این همه ایردراپی که این روزها در تلگرام داره لانچ میشه و یکی یکی داره وارد تلگرام ما میشه، کدوماش بهترن؟ درود خدمت همه عزیزان و دوستداران تکنولوژی. با یک ویدئوی دیگه از کانال تکنو بیب در خدمت هستیم. امروز میخوایم راجع به ایردراپ تلگرامی صرافی CEX با همدیگه صحبت بکنیم. اولین قدمی که ما میتونیم به این ایردراپ اعتماد بکنیم و باعث میشه که بیشتر جلب توجه بکنه حتی در مورد خود من، اینه که من میام میبینم که خود تلگرام تیک آبی بهش داده. اینجا اگر دقت بکنید این بالا تیک آبی تلگرام هست. اینو تا اینجا داشته باشید. قبل از اینکه بریم وارد برنامه بشیم، بریم یه سری بزنیم ببینیم اگر این صرافی ارز دیجیتال هست اوضاع احوالش چطوریه. برای این کار وارد سایت کوین مارکت کپ میشم و نگاه میکنم در قسمت صرافی ها ببینم که این صرافی CEX کجای صفحه قرار گرفته. میام پایین تر، همینجوری میایم پایین بین صرافی های مختلفی که الان اینجا شما خواهید دید. تعداد خیلی زیادی صرافی ما اینجا داریم. ببینید اینجا برای من 251 دونه صرافی آورده که حالا ما کاری با این پاییناش نداریم. میایم میبینیم که صرافی CEX البته بالاتر بود. عرض کنم خدمت شما رتبهش توی روزهای قبل بالاتر بود، ولی حالا نمیدونم به چه دلیلی یه مقدار نزول کرده و اومده پایین و اینجا رتبه 98 رو داره. تقریبا میشه گفت که خب به هر حال جز 100 تای اوله. نمیگیم خیلی تاپه، نمیگیم خیلی خیلی آسه و خوبه، ولی خب به هر حال جز یک صرافی، جز 100 تا صرافی اول دنیای کریپتو و بازار کریپتو است. اگر روش کلیک بکنیم خب حجم معاملاتش رو اینجا در 24 ساعت اخیر زده که تقریبا میشه گفت یه چیز حالا قابل قبولی، نزدیک به 1 میلیون دلار بوده در 24 ساعت گذشته. خب البته بازار هم الان که این ویدیو داره ضبط میشه به شدت نزولی بوده و بیت کوین فکر میکنم که امروز حدود 64,000 دلار بوده و خب به هر حال یه مقدار نزول داشته، چون روزهای قبل من نگاه میکردم نزدیک به 2 میلیون دلار بود، ولی خب الان نزدیک به 1 میلیون دلار شده. اینو تا اینجا داشته باشیم. برگردیم بریم به بات تلگرامی صرافی CEX. وقتی که شما ربات رو استارت میکنید و وارد ربات میشین با یک همچین صفحه‌ای روبرو میشید. لینک عضو شدن در این ایردراپ رو براتون توی کانال تلگرام میگذارم. فعلا نمیتونم توی دیسکریپشن بذارم، ولی توی کانال تلگرام هست. لطفا دوستانی که دوست دارن در این ایردراپ شرکت بکنن بیان از داخل کانال تلگرام، لینک رو گذاشتم و عضو بشن. اینجا شما 4 تا گزینه دارین. یکی استارت اپه که خب از اسمش مشخصه، یکی همه رو انجام میدیم. یکی جوین کامیونیتیه که خب اینجا میتونید توی سوشال مدیا و شبکه‌های اجتماعیش عرض کنم خدمتتون عضو بشید و اینجا اینوایت فرنده که شما میتونید دوستان خودتون رو با کلیک کردن بر روی این تب دوستان خودتون رو وارد این ایردراپ بکنید و در واقع دعوت بکنید. و آخری هم که launch cx.io اپه، یعنی اپش رو بنا به دیوایسی که دارید استفاده میکنید، حالا iOS یا اندروید، به شما میده و شما میتونید دانلود بکنید و اونجا وارد اپش بشید. خب به نظرم قبل از اینکه ما وارد استارت اپ بشیم و بریم منوی خود برنامه رو ببینیم، بیایم از این آخریه شروع کنیم ببینیم چه خبره. اگر من روی آخرین گزینه که لانچ اپ هست، چون اینا خیلی کوتاهه سریع میگم براتون، اگر روی لانچ اپ ما کلیک بکنیم یه لینک به ما میده که این لینک ما رو مستقیما میفرسته به محل دانلود فایل اصلی این صرافی که برای من، چون من الان دارم از یک دیوایس اندرویدی استفاده میکنم، اینجا من آورد توی گوگل پلی و پلی استور در واقع و اینجا لینک رو به من داده که من میتونم اینجا اینستال بکنم. یه دونه بک میزنیم و برمیگردم به ربات. اینجا اگر من روی اینوایت فرندز بزنم یا اینوایت فرند،
اینجا به من یک تبی میده که من میتونم برای هر کدوم از دوستانم لینک رو بفرستم و اونجا لینک رو داشته باشم. فرض میکنیم این یک دوست منه، من اگر اینجا تب بکنم اینجا میتونم لینک رو بفرستم و لینک میاد به این قسمت. در قسمت بعدی ربات مثلا کلا خارج شد. در قسمت بعدی ربات ما اگر وارد بشیم ما میتونیم اینجا سوشال مدیاش رو یا حالا شبکه‌های اجتماعیش رو که در خود تلگرام هم هست در این اپ میتونیم واردش بشیم. اگر من اینجا بزنم یک کانالی داره که این بالا میبینید 3,700,000 سابسکرایب داره که من میتونم از اینجا وارد عرض کنم خدمت شما کانال رسمیش بشم، چون کانال این ایردراپ هم میبینید که تیک آبی تلگرام رو اون بالا برای خودش داره، پس نشون میده که واقعا ایردراپ معتبری میتونه باشه. و اینجا از اخبار و آخرین اتفاقاتی که افتاده میتونیم با خبر بشیم. برمیگردیم و به قسمت اصلی برنامه میرسیم که استارت اپه. ما اگر داخل استارت اپ بزنیم وارد برنامه خواهیم شد. در اینجا اون بالا که تعداد ارزهایی که ما تعداد ارزی که ما ارز CXP رو که الان ایردراپ کردیم یا ماین کردیم رو به ما اون بالا میزنه و برامون مینویسه. اینجا هر 7 ساعت 8 ساعت یک بار فکر میکنم که حدود 100 تا تپ اجازه میده که تپ بکنیم و هر دونه که ما روی این میزنیم، هر بار که روی این حالا قسمت ایردراپ میزنیم یا ماینرش در واقع میزنیم، از اون بالا یه عدد رو کسر میکنه و اینجا اضافه میکنه. یه دونه که میزنیم یه دونه از اون بالا داره کسر میکنه و به این پایینی داره اضافه میکنه. وقتی که ما این پایینی رو اون 100 تا دونه رو ایردراپ رو انجام دادیم و 100 بار روی این کلیک کردیم، عرض کنم خدمتتون از همون دونه اول این کلایم رو براتون روشن میکنه که شما میتونید برداشت بکنید همون تعدادی رو که ماین کردید. ولی وقتی 100 تا دونه رو بزنیم، من میخوام 100 تا دونه رو بزنم که کامل متوجه بشید. این 100 تا دونه برای من الان از اون بالا کسر شد، اینجا اضافه شد، یعنی من این 100 تا رو اضافه کردم. حالا این بالا رو داشته باشید 100,383 تا که من الان کلایم رو بزنم، ببینید تبریک به من میگه 100 تا دونه تو همین الان ایردراپ کردی و به این بالا اضافه شد. این قسمت دیگه کاری نداریم. یه قسمت اینوایت هم اینجا به شما میده که از اینجا میتونید کلیک بکنید یا شیرش بکنید یا لینک رو کپی بکنید و بفرستید برای دوستانتون. در گزینه بعدی اینجا تسک ها رو به ما میده، تسک های مختلفی یا در واقع پروژه هایی رو به ما میده که در ازای انجام اونها به ما ریوارد میده و جایزه میده. که اینجا میبینید که نیو یعنی تسک های جدید رو برای ما گذاشته که من اگر بخوام جدیدها رو انجام بدم، مثلا برای من گفته که اگر 10 نفر رو اینوایت بکنی، 10 تا دوستت رو اینوایت 10 friends start، گفته که اگه 10 نفر رو تو بتونی وارد این اپ بکنی و زیر مجموعه یا رفرال برای خودت بگیری، 25,000 تا از این ارز رو بهت میدم. استارت کن و برو انجامش بده. اگر من اینو استارت بزنم، ببینید دوباره من آورد توی صفحه تلگرام و میگه که شروع کن برای دوستات لینک رو بفرست، خب که بتونی کار رو انجام بدی. یا مثلا اینجا گفته ریجستر کن توی اپ خود صرافی، همون جایی که الان رفتیم، و بعد که شما این کار رو بکنی گو رو که من الان بزنم میره تو داخل پلی استور یا اپ استور و اونجا من میتونم دانلود بکنم، ریجستر که بکنم، ثبت نام که بکنم، بعد اینجا کار رو که انجام بدم اینجا دان میزنم و من چک رو که بزنم اون 10,000 تا اگر من مسیر رو درست رفته باشم 10,000 تا دونه سکه یا کوینی که به من قولش رو داده اینجا به عنوان ریوارد یا پاداش میده. همینجوری شما میتونید تسک‌های مختلفی رو ببینید و جایزه هاتون رو دریافت بکنید که حالا اینجا چند تا تسک دیگه هم گذاشته که ممکنه در روزهای مختلف عرض کنم خدمتتون فرق بکنه و برای افراد مختلف که در مراحل مختلف هستن خب طبیعتاً فرق میکنه. اینا هم که قفلن، توی روزهای آینده خودش براتون باز میکنه. در این قسمت هم کامپلیت ها رو زده، یعنی تسک هایی که انجام دادید و تموم شده. شما اینجا میتونید ریوارد هاتون رو ببینید که چقدر سکه یا کوین
به صورت ریوارد دریافت کردید، به صورت جایزه دریافت کردید. اینجا دیگه حرف برای گفتن نداره. میایم توی قسمت فارم. عرض کنم خدمتون در واقع اینجا یک ماینری هست که خود به خودش میاد براتون شروع میکنیم به ماین کردن و خیلی هم جالب سیستمش. دیگه شما نیاز نیست هی وارد برنامه بشین مثل خیلی از ایردراپ های تلگرامی که الان هستن، یکی هی وارد بشین و بعد بخواد هی تپ بکنین تا ارز رو ماین بکنین و به اون تعداد قبلیتون اضافه بکنین. اینجا شما وقتی که هر 5-6 ساعت یک بار، هر 4 ساعت یک بار وارد صفحه میشین، خودش بهتون تایم داده و میزنه که چقدر دیگه مونده. الان این کارشو انجام داده، من روی کلایم میزنم، این تعداد رو برام ماین کرده. درست؟ حالا من دوباره استارت فارمینگ رو میزنم، ببینید دوباره شروع کرد، دوباره شروع میکنه خودش. حالا برید 3-4 ساعت دیگه، 5 ساعت دیگه بیاید و خودش اون تعدادی رو که براتون ماین کرده بهتون میده. اینجا ساعتتون رو زده و میگه که آقا 4 ساعت دیگه بیا و این تعداد ارزی که من برات ماین کردم رو بردار ببر نوش جونت. اینم این قسمتش. و در قسمت آخر باز دوباره یه چیزی در همون رفرال ها رو بهتون نشون میده. یعنی شما افرادی رو که اینجا عضو کردید در زیر مجموعه خودتون دارید، اینا رو به شما نشون میده و نشون میده که اونا تو چه وضعیتی هستن و اونا چی کار کردن با این برنامه و چقدر ارز رو تونستن ایردراپ بکنن و ماین بکنن. و باز دوباره اینوایت فرند رو اینجا براتون گذاشته و میتونید لینکش رو شیر بکنید. به نظرم این برنامه رو داشته باشین، حتما از لینکی که میذارم وارد بشین، از لینک هایی که از هر جایی میبینید واردش نشین. به نظرم آینده خوبی خواهد داشت و حداقلش اینه که وقتتون رو صرف چیز به درد نخور نمی کنید. این ارز به نظرم میتونه قیمت مناسبی رو بگیره و میتونه یک سود معقول و منطقی بهتون بده. توضیحاتش رو کامل سعی کردم بهتون بدم، چیزی نمیمونه. اگر که سوالی داشتین توی کامنت ها بنویسید برام. هر زمان که نحوه نقد کردنش هم در سوشال مدیا و در شبکه‌های خبری خودش اطلاع رسانی کرد، من یه ویدیو براتون میسازم و اون هم بهتون آموزش میدم. شاد و پیروز و دلشاد باشید.